جوانی ما در کو بودم در وقت اروسا سپان کنم ملاشی در خانه خود لنگ بالاش حالا خود صلح آمد جنگم گم شد صلحم آمد دیگه شم خدا میره بان از دیگه. بسم الله الرحمن الرحیم. وطندارای عزیز، بیننده‌های خوب شبکه جهانی آریانا نیوز و او عزیزای ما که در چینل یوتیوب آریانا تلویزیون همیشه گزارش‌های ما را بیننده هستین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خواهران و برادران عزیز، فامیلای محترم، کسایی که داخل افغانستان هستین یا هم بیرون از افغانستان هستین، همیشه آرزوی صحت و سلامتی شما را دارم. انشالله که یک زندگی خوش و آرام داشته باشین. خیر از دیگه میگن آمده را رد نیست. هرچی که در وطن ما میگذره، اگر مشکلات اقتصادی است، اگر تشویش های دیگه هست که نمیخوایم زیاد سرش گپ بزنیم، پشت هر در بسته یک در دیگر خداوند پاک برای ما و شما باز میکنه. یعنی هرچی رضای اوست ما قبول داریم و هرچی رضای پروردگار باشه ما باید شکرگزار باشیم و خود با اون شرایط سازگار بسازیم. اگر نه که هر روز تشویش کردیم، هر روز گله کردیم از زندگی، بالاخره دیگه زندگی در گذر است دیگه. زندگی نمیست که شام میشه صبح میشه، ما زندگی خود سپری میکنیم. اگر به خوشی بگذرانیم خود چقدر خوب، یک چند وقت بعد خاطرهای ما را تازه بکنیم، یاد بکنیم. اگر به جگرخونی سپری شوه، باز اونموج است دیگه که عمر ما هدر میره. بیاییم که با چیزهایی که در زندگی داریم، اگر کوچک است اگر بزرگ است، هر چی که است خوش بگذرانیم زندگی را. تشکر از شما که همیشه گزارش‌های ما را در چینل یوتیوب آریانا تلویزیون بیننده هستین و نظریاتتان با ما شریک میسازین. کسایی که پیام کرده بودن و گفته بودن که باید از سرک سیلو یک گزارش داشته باشین برای ما. امروز آسمان ابر است، شاید فردا هم بارندگی باشه که پیش بینی شده که برف میباره. باز دیگه البته دفعه دوم سوم است که برف میباره در وطن ما، بخصوص در کابل. و ما هم اینمی لحظه در این گزارش ویژه آمدیم به سرک سیلو. سرک پشت سر من را که میبینین مستقیم رفته به طرف سیلوی مرکزی و همه قسم آخر سرک چهارراه کارته مامورین. و این طرف تر شما این سرک که میبینین متصل شده با پانتون کابل، به طرف کارته 3، به طرف کارته سخی و همه قسم به طرف شار و دارلمان که از این سرک، از سرک سوم سیلو متصل شده رفته او طرف. و همه قسم که استاده هستم پشت سر شما و این قسمت ببینین که این موانعی هایی که سابق ایجا نبود، البته این راه باز بود، چند دفعه بسته شده بود. سرک که از طرف کارته مامورین میایه، این طرف باز اگر پیشتر که گفتم کسایی که میره طرف پانتون کابل از این سرک میرفتن که آل ایجا سنگ مونده بستش کردن. اون سرک موترایی که میبینیم مستقیم طرف کوته سنگی و که بالاخره از او را کمپانی هم میشه که برن. و این همه قسم که استاده هستم پشت سر رشاد جان که از این سرک از طرف کوته سنگی آمده. خب نمیخوایم زیاد صحبت بکنم، تصویر دیدین، حتما از اینجا خاطرات دارین و ما هم خواستم که در این گزارش ویژه امروز این قسم اینجا را قدم بزنیم، با هموطنان ما گپ بزنیم و باز میخوایم که بریم به طرف سیلوی مرکزی. آساسا سرک هم تیر میشه ما و رشاد جان. اونجا را که دیدین سنگار موانع را نشان دادم، اونجا را که بسته کردن دیگه اینجا را موانع گرفتن و این سرک یک طرفه شده، سرک که میره به طرف پانتون کابل. امی عمر صاحب ترافیک ماچم که ما گپ میزنه نمیزنه. خب خیر است، از وضعیت هوا پرسان میگه. خب خیر، حالا که او رفت باشه دیگه، میگن اجازه صحبت نداریم، ما ما سرک تیر میشیم. خوش آرام باشین، تشکر از اینکه همیشه خدمت میکنین. بخیر و سلامت باشین. بخیر باشین، تشکر، سلامت باشین. باش که محترم تیر شوه این طرف بره.
سلام علیکم. خوب هستین؟ صحتتان خوب است؟ خیراتی هست؟ لطف خدا. کجا بخیر روان هستین؟ طرف خانه میریم. طرف خانه میرین؟ بله. کجا بودین؟ همین ریاست دمازنگ آمده بودیم لیسانس خود نو کردیم. خب لیسانس نو کردین؟ بله. کارات مدیریت ترافیک بیخی نرمال است؟ نرمال بود بله. خب چیزی گپ نبود؟ لطف خدا هیچ گپ نیست. بیخی بیغمی است دیگه. بیخی بیغمی. بسیار با سهولت گرفتین بخیر لیسانس؟ مشکل نبود 100 200 تکمیل شد. خب 100 200 100 تاویلی و طرفه و گپ. سابقه آمده بود؟ والا سابقه هم بود. ما خود 3 سال پیش هم کار کردیم مشکلات نبود. کس پیسه نمیگرفت در لیسانس یا تو هم سابقه هم چیزی کسی ندادم مالم چیزی کس نمیگیره. برو خوب شد چیز نگرفتن. یک تاویلی بود میشد یکم که تاخیر در کار تاویلیش بود. حال دموم تاخیر نبود زود شد. چند سال است؟ لیسانس 3 سال است؟ 3 سال است. 3 سال است بله. بخیر باشین. میرین بخیر طرف خانه؟ چیکاریم؟ هوام ابری است. یک چیزک فرمایش بتین برین گرم و نرم لذت ببرین. سلامت. خداوند یار نگهدارتون. برین کار لیسانس نو کردین کلامی جای به جای جریمه نشین. تشکر. خداحافظ. بخیر باشین. تشکر. هموطنان ما دیگر با مدیریت ترافیک رفته بودن لیسانسشان نو کردن. باز یک دست بالا کردن. ما هم خواستیم که چند گپ بزنیم که باز نگوین که چی میگن ما را نادیده گرفتیم. همین مردم ما است که ما هستیم. سلام پدر خوب هستی؟ صحتت خوب است؟ جان جور است؟ صحت خوب است؟ مزاحمت خو نیستم. بخیر و سلامت باشی. چطور هستی؟ شکر است روز الحمدلله. روزگار چطور میگذره؟ شکر است الحمدلله. یک ذره خدا گرمم نگاه کن که بسیار هوا سرد است. بخیر باشی. دمی سرک 3 کیلو چقدر وقت هستی؟ یگان 20 سال میشه 20 سالا اینجا صرافی میکنم. 20 سال؟ آه این نمیشه 20 سال؟ آه 20 سال میشه. همین میخی دیگه چند سال هستین؟ عمر ما 50. 50 30 ساله بودین دیگه جوان بودین که اینجا حالا هم خود جوان هستین خب امی سراریش آدم که سفید شد باز میگن آدم پیر شده به این موافق هستی؟ چرا نه هرچی از جانب پروردگار است خداوند تعالی رویشاگی آخرت ما را نگاه کنه. بیشک اعمال ما نیک باشه. این مهمه. در سرزمین مخلوق خدا نیکی کنیم. علم بالمعروف نهی عن المنکر در خود داشته باشیم. کدام امر به نیک پروردگار که امر کرده در راه نیک ما را خدا هدایت کنه. از راه بد خداوند نجات بده. خدا وطن ما را جور کنه. پروردگار عالم سر ما رحم کنه. خدا ملای ما را خوب کنه. دی وطن این نبوی قانون دائم قایم داشته باشه تا روز قیامت خدا این دائم قایم داشته باشه. بیشک بخیر و سلامت باشی. پیشتر گفتم میگن کمی سراریش آدم که سفید شد آدم پیر میشه. با این موافق هستی که آدم پیر میشه یا نه یا دل آدم زنده باشه؟ اینطور خو حتما جوانی آدم اول خرد از مادر که تولد شوانه خرد بچه طفل می باشه. باز آستا بچه میشه کلان میشه جوان میشه. باز دیگه آستا امت رسول الله از 76 سال زیاد عمر نکرده دیگه این مرگ خو حق است. ما شما خو خدایی سفر ما را آسان داشته باشه. مرگ با ایمان مرگ خو حق است. مرگ شهادت ما را خدا نصیب کنه. بیشک راست میگی. دوره جوانی هم نوجوانی هم گپای خود داره. شیرینی های خود داره. برای خودت چگونه گذشت در وطن؟ دمی 50 سال در وطن. دمی جوانی ما در کو بودم در وقت اروسا بسیار خوب. در وقت جهاد در عقیده پاک بود. بسیار تکلیف ها و رنج از دوره اروس بمباردا و چی کلش خدا اجر بده. خداوند دو کرت حج مرا برد. قطی بشتوک زن از خدای خود راضی استم. شکر الحمدلله. در روی سرک رقص روزی ما را پروردگار میته. شکر الحمدلله. جان ما جور است دیگه. وطن ما شکر اسلامی نظام آمد. دیم بسیار شکر گزاری میکنیم. سابق فساد دوزی چند پیرم اینجا دوزا آمد مرا نزدیک کشته بود. پیسه ما را برد. خوب دوره سابق در دوره اشرف غنی خالی شکر الحمدلله می پیسای ما ان شاء الله با هم در امان است. ما شکر الحمدلله. الهی شکر که خوش هستین. ما هم امروز گفتیم باشه یک گزارش داشته باشین. دوستای ما گفته بودن که از سرک که به طرف سیلو میره از گزارش داشته باشین و اینا چقدر خوب است که خوش هستین آرام هستین. همین خوشی و آرامی شما هم که من میبینم ما هم دمی جوانی یک رقم وزن میگیریم. چرا نه خداوند تعالی یکی به دل به زبان اقرار به دل تصدیق دریم
سیم عمل است. خداوند تعالی ما را عمل صحیح نصیب کنه، در راه مستقیم خدا هدایت کنه. کل وطن دارای ما را خداوند تعالی ریسفیدار واقعی ریسفید جور کنه، بچه را واقعی در خدمت جوان شود، در خدمت وطن کنه، خدمت خیر باشین. چند سال جهاد کردید؟ ما در وقت وروسا دیگه تقریبا 4-5 سال در کو بودیم. باز وقت رفتم در ایران دیگه، ایران هم رفتم اونجا مهاجر شدیم. ما هجرت در ایران کردیم. سال در ایران هم تقریبا 3 سال بودم. 3 سال پس آمد در دوره صفت‌الله مجددی که پاچا شد باز پس آمده. خیلی نه خیلی دیگه در وطن هستی، فقط هم 1-3 سال دیگه دور بودی از وطن. 3 سال در هجرت بودیم در ایران، پس آمدی در وطن. پس آمدم در وطن. دیگه باقی عمر هم خدا کنه که در وطن باشی، جایی نری. خداوند تعالی ما را خیر از هر چی جانب خدا می باشه، هر چی که بیا صبر میکنیم، در تاوانش هم صبر میکنیم، در استیش هم صبر میکنیم. خیر با سلامت باشی. گفتی خداوند حج رفتن هم نصیبت کرد، در قسمتت بود. از پول شخصیت رفتی دیگه؟ جان آزمی پول شخصیم رفتم. خداوند خواسته بود، خدا عمل ما را نصیب کنه. خداوند تعالی کلگی نبی کلمه گوی نبی علیه السلام در اونجا ببره، در زیارت نبی علیه السلام در مدینه منوره، در کعبه شریفه خدا کل علیه السلام ببره. اونجا ما دوام کردیم، بسیار گران کردیم، بسیار به وطن و پدریا دعا کردیم که خدایا این یار از عمل صبر دل بتی. این وطن دارای ما کلش خانه داره، زن و بچه داره، بدبخت است. خود چیز که یاد سستیمان است، مقامت نداره در زندگی. سری آدم تلخی و احتیاجی و هر چی میایه، باید آدم مقامت کنه، صبر داشته باشه، دایم با خدا با جماعت باشه. خداوند تعالی استر که جماعت ما را نگاه کنه، دایم با جماعت باشیم، با خانه خدا را پیده ما قوی باشه. از سیاسرای ما، از طفلای ما، از وطندارای ما با عمل نیک خداوند تعالی ما شما را هدایت کنه. در کاروبار خود صادق باشیم، در 100% 1-2% فایده بگیریم در دکانداری خود، در کار خود، در او برکت خدا میندازه. اگر ظالم عمر ظالم کم است دیگه. خیر باشه. بسیار زیاد تشکر. خوشبخت باشین. همیشه دعا میکنم کارایی باشه که شما به کار بارتون برسین. بسیار تشکر. خدا میمان ما سلامت باشه. نان کچالو چی داریم پخته میکنیم. او بسیار مزه‌دار است. ما هم خود کچالو میخوریم. کچالو در هر خانه است، در هر آشپزخانه است. هم چپسش هم قرمهش خوش داریم، هم پیاویش. خدا در جوانیت برکت کنه، خدا دست در نامرد احتیاج نکنه، خدا سر بلند دایم کامیاب داشته باشید. فتیحه اسلام. خیر و سلامت. سلامت باشید. تشکر. شما چی میکنین اینجا؟ موتر صافی میکنیم. موتر صافی کنین. کلتان صافی میکنین؟ یا دیگه شون اسپندی میکنیم. ما اسپندی میکنیم، ما صافی میکنیم. صافی میکنیم. خانه‌تان کجا؟ پیش بلاکای شاه ظفر. کجا؟ پیش بلاکای شاه ظفر. شاداب ظفر اینجا؟ خانه تان هم بلاکاست یا در خامه؟ در خامه است، دولتی خانه است. صافی میکنیم موتر؟ چقدر وقت از اینجا است؟ اینجا میشه 5 سال. 5 سال؟ چقدر بودید؟ مکتب میری؟ صنف چند؟ صنف 3. صنف 3؟ بیادرک خوارک دگام دار؟ دو دانه است. دو دانه خوار است. 6 تا بیادر است. 6 تا بیادر دیگه کلان است؟ چی کار میکنن ما؟ پالک سازی پالک میکنن. پالک. همیجا؟ کارشان میشه؟ پدر چی کار میکنه؟ پالک هم پدر من پالک میفروشه. یعنی با زندگی تان یک چیزی میشه دیگه؟ درسای تان بخوان خب؟ پلیسی که کار میکنی درسای تان بخون. تو چی میکنی؟ اسپندی. اسپندی؟ بگی یک ذره اسپند. بگو دیگه نه یکان چیز. اسپند میکنه نظر چی یکوری لاشی. اسپند کنم لاشی سعی بکر لاشی خانه خسرتا شی. دلان کزر سیاست بالا شوی. دیگه شکم کشید. دیگه شاید نداره وینی یاد. اون دیگهش. بخوان تو بخوان. نه بالاش. چی؟ اسپند کنم ملاشی. سعی بکر لاشی. دخانه خسر لنگ بالاش. چی میگی تو بچه؟ گفای دیگه رقم دلان کزر سفید سیاه بالا شوی. دود با دود پیسی تا بکش دود. حالا کل شما دیگه نمیشه کار میکنید تا موتر صافی میکنید؟ نه رنگمالی میکنم. رنگمالی میکنی؟ مکتب خو کل تان میرین؟ بخیر اینی.
سبق میره بس. خب مدرسه میره. خب درسای تا بخونی. خب فهمیدی؟ خدا گرم نگاه کنین، خنک نخورین. خب برین دیگه به کارتون برسین که کار کنین دیگه. حالا وقتی کار کردن که آمدین برین خیلی کارتون کنین. خداحافظ کلتون. سلام. خوب هستین؟ صحت شما خوب است؟ شما چی میکنین؟ ما شفافانه مجاهدین سرپرستان پلیس. وظیفه من فراموشی میریم طرف خانه. روز روزگار بخیر میگذره. ولی خوب است از آن شکر میگذره. اون تو صحیح نه دیگه. الهی شکر. خانه دمی چهار طرف؟ نه خانه خیرخانه است. خیرخانه؟ بله خیرخانه است. پس میرین بخیر. بخیر ما تو میریم طرف. فعلا چی کارو با؟ فعلا نمیتونم بعد از بعد وظیفه بفهمم باز. یک کراچی کار کنم دم کراچی کار میکنم. نظام سابق بودی؟ بله فعلا دیگه کراچی دارم. آنم هستم. باز از فایل وظیفه ما کراچی دارم تا کراچی کار میکنم. نمیشه دیگه آدم حال در شرایط چند طرف که دست نندازه نمیشه. ولی تو نسبت به سابق بسیار تغییرات آمده. خداوند در پشت پناهتون باشه. الهی آمین. خداوند اجر خدمتایتون براتون بده. بخیر باشین، زنده باشین. کل مسلمانان. امر هدایت خدمتی از به ما. قربانتون تشکر از مهربانی. با عزت باشین. بخیر برید. بخیر باشین. خیر و سلامت باشین. تشکر از اینکه بیننده گزارش ما هستین. این طرف هم رستورانت ها منتها یک گپ دیگه اینجا که در سابق که اینجا می آمدی هم یک چند وقت پیش ماهی فروش ها، برگر فروش ها، تا جوس آب میوه سودا میکردن اینجا خوب بیر و بار بود. اما حالا نیستن. اگر کسی بود شاید امرایشان صحبت بکنیم. اگر بود میخواهیم چون گپ بزنیم. ساعتت خوب است؟ جان و جور است؟ بخیر هستی؟ بیخی خیرتی است؟ خونه خوردی؟ بخوریم چه چاره، خدا کریم است. بشک خیر ببینی. کل ما شما به خاطر روز روزگار زحمت میکشیم. مرد خوب همیست که کار کنه دیگه. چطور کاروبارت میشه خوبه؟ چی کاروبار راهی مردم بود خو یک ماباد رنگ منه داره پر رنگ میته 60 روپه 70 روپه رنگ میکنیم داره پر مردم میته. حالا زود رنگ نمیکنن؟ نه بابا. سابق میکردن. روز چند جوره بود هم سابق رنگ کرده بودی تو بعد است؟ نه بودی ساب نگرد. خب یعنی مثلا روز 100 جوره رقم میکردی؟ نه 100 جوره 50 خو میشد؟ نمیشد. حالا کسی یگان تیربیر میشه میایه میکنه رنگ نمیکنه چی رقم؟ او یگان تو میکنه دیگه چی به درد میخوره فرار نمیشه. یعنی دیگه بیخی سقوط است. خانه باز از خودت است یا کرایی است؟ خانه دو بیست وقت از خودم است. مثلا خانه خو نان نمیته آدم خانه نان بده. خونه یعنی به خاطر که کرای خانه پیدا کردنش سخت است. خاطر از این پرسه. کل افغانستان سرمایه دارم میناله غریبم میناله. خدا کریم است. نمیفهمی که بیادر کدامش داره کدامش نداره. اما ترس نه؟ شکر که جور هستی پدر. اول تا گرفتیم. بخیر باشیم. تشکر. ما به بزرگای ما احترام داریم. خداوند در پشت پناهشان باشه. خداوند رحم کنه خودش که هیچ مشکلی وجود نداشته باشه. هر کس بتونه یک زندگی حداقلی داشته باشه. ما هم درکش میکنیم. من امروز صحبت کردم اما حال هوایش چندان خوش نبود که امروز ما گپ بزنم. به هر صورت ما هم وطن ما دوستش داریم. بزرگ ماست. اینجا جای ماهی پزی و رستورانتی ها تا بسیار کم حال دیده میشه. قدر زیاد نیست. بیاییم که ما مخصوصا قدم زده بریم به طرف سیلو و شما تصویرها را هم ببینین. قدم زدن ما را هم ببینین. یک موزیک آرام هم براتون میمانیم. او را هم بشنوین و یعنی قدم زدن ما را هم به عنوان گزارش قبول بکنین. میریم طرف سیلو. خوب هستین؟ صحت شما خوب است؟ بخیر هستین؟ سلامت هستین؟ دوستا رفیقا خوب است؟ تشکر بخیر باشید. کی خیراتی است؟ فضل خدا. شما خوب هستین ان شاء الله؟ کجا بخیر؟ طرف کوټه سنگی. طرف کوټه سنگی. جانا. چی کاروبار میکنی؟
من کارمند شرکت دوا هستم. خب کار دوا را میکنی؟ بله. کارا خوبه؟ خوب است دیگه، گزاره میشه. گزاره‌ای شده؟ شکل سابق هم نیست دیگه، خوب است دیگه. در حالتش باید آدم شکر بکشه. بیشک. این بحث شکرگزاری را یک جای زیاد ما گفتم میگن او در این زندگی که خوب نباشه، پیسه که نباشه، ما چی شکر گفته بریم. یک روز یک کس بسیار قار شد سر من. اما باز ما گفتم بحث پیسه داری یک بحث جداست. بحث شکرگزاری بحث جداست، نه؟ ما باید همیشه شکرگزار باشیم. شکر بکش به خاطر از اینکه خداوند ما را پیدا کرده. ما باید شکرگزار باشیم، هر چی رضا از او باشه. خب اوی دیگه امتحان خداوند است. بندای خود را در هر حالت میزماییم. نه گاهی کار است گاهی نیست، خود در هر حالتش باید آدم شکر بکشه. همین که دست و پای ما 4 تایش جور است، صحت ما جور است، این کلان گپ است. این کلان نعمت است. این کلان نعمت هم از باید ما شکر خداوند باشیم. بخیر. خانه کجاست؟ خانه چلستون است. از اینجا دیگه میرین طرف چلستون بخیر. از اینجا میرم. خب فعلا ما خود نظر به سایه است. امروز سایه ما کوته سنگی است. دیگه باز طرفای شام میرم خانه. خب یعنی شما شرکت دارین، باز دوا برای دواخانه ها میبرین؟ ما کار ما شرکت از خود ما نیست، ما در یک شرکت دوا کار میکنم فعلا در بخش مارکتینگش. خوب است. ماش خوب میتبر؟ خوب است، گزارای ما میشه. شاید تا کم نکرده؟ تا فعلا نه فضل خود. این دوا داخل افغانستان جور میشه یا از بیرون میره؟ نه از پاکستان میاد. دوا از جمعه پاکستانی است جانا. باز شما دیگه در پلانتان یک روز یک منطقه، یک روز دیگه منطقه. نظر به تقسیم اوقات است، یک روز یک ساعت، یک روز دیگه ساعت دیگه مشکل داره. نه شخصی از خودتان است. الحمدلله. ان شاء الله کدام مشکل نیست. نه خیر. این میش کلان گپ است. بسیار. هم یک 4 5 که دیگه وقت پیدا شد میام کلان گپ. بخیر دیگه ما باید شکر خداوند به جای کنیم. خیر به سلامت. من مزاحم کارت نمیشم که تام بخیر بری با کارت برسی، کدام گفتنی گپ اگه داشته باشی. تشکر. فقط ایرا میخوایم دیگه حال خود صلح آمد، جنگم گم شد، صلح آمد دیگه شم خدا مهربان است دیگه. از این به اون طرف شام توکل ما به خدا. بشک. بخیر به سلامت باشی. برو بخیر که وقت نشه. بخیر باشی. خدا نگهدار. ما اینمی لحظه همه قسمی که روان هستیم به طرف اینمی سرک دیگه به طرف سیلوی مرکزی میره و باز بعد از ایشم چهارراهی کارت ماموری. چطور هستی؟ جور هستی؟ تفخاش خو معلوم میشتاد بخیر لالا. چطور هستی؟ شکر فقط. جانک جور هستی؟ شکر بخیر. خوب خدا خو پیچاندی ها؟ گرم والا دیگه هوا یخه لالا چطور کنه؟ نگفتی که خدا نپیچانیم هم نمیشه. نمیشه دیگه جوام یخه. دمی خنک باز یگان چی میگن؟ یگان وقت دل آدم میشه که یگان شوله و یگان گوشت قاق چیزا که باشه نه؟ والا دیگه که باشه حالا که نیست چطور کنیم؟ که نیست چطور کنیم؟ میفهمیم ما تو یک رقم هستیم. چطور؟ ما اون روز هوا یک شوله و گوشت قاق سرم زده بود. گفتم دمی خنک یک کس باشه، یک بنده خدا باشه، گفتم که یک زنگ بزنه بگویا بیاد همین شوله خبر هستی که گوشت قاق. باز با ما که زنگ میایه اونجا نفر پشت کامرا کس بازو گوشت خدا پیش میکنه در چی میگم شوله و گوشت قاق نیست نه او بدر دیگه کار. والا دیگه خوب مزه میتونه. اگر مرا در کدام جای دعوت کردن به خدا میایم از اینجا میبرم تا یک شوله و گوشت قاق میتونم. صحیح است میریم. صحیح نه؟ به خاطر که امی کسایی که دکان داره یعنی مثلا کار ما خال در روی سرک است. نیست رشاد؟ کار ما خود در روی سرک از خنک میخریم، یک ذره خدا گرم نگاه کنیم خوب است. خوب است که تو خدا گرم نگاه کنیم. والا دیگه چطور کنیم اینجا هوا خیلی یخ است. خدا گرم نگاه کن توکل به خدا. این ماشین هواس هست؟ اصلا پنچر مای نیست. اینجا سابقه کار هستی یا تازه آمدی؟ چی رقم؟ نه سابقه هستیم لالا 3-4-5 سال میشه. 3-4-5 سال. 3-4-5 سال ها؟ یک شب یک 5-6 سال میشه. 5-6 سال. بیخی دیگه خیلی خرد بودی که جا؟ بسیار خرد بودیم دیگه. چند ساله بودی؟ همین تقریبا یک 11 بوده باشه. 11؟ 11 دو. حال چند سال است؟ 16 17 است. این دیگه 6-7 سال همیشه تیر کردی. همیشه خرد بودیم کلام. چی میگن؟ چقدر سرمایه کردی؟ والا دیگه امید خبر بود. اما کار میکنیم خودمون میخوریم لالا بطان. هم روزانه میگیریم پیسه‌ش مثل که ما بیادرم که پیدا میکنیم نان خشک میبریم خانه. یگان تیل میلم میشه چیز دیگه شما هست. برو
هم یکام تا میگه چی کنیم هم غمه اینمی که میایم صبح که میریم کار داریم بیادر سر کارک خود بعد از اون باز میریم طرف خانه چی کنیم هم تو حالا هم تشویش کردیم چی کردیم که حالا تشویش دیگه چی کنیم بخیر باشی چرا صبح خوردی چی خوردی دیگه هم نان خشک برای چیز امروز من نان روغنی خوردم که چای شیرین نه دیگه تو از ما کده بالا چیز نه ما چی بالا نان روغنی هنوز خب ما بوره نمیخورم باز در بوره فایده ما میشه تو روغنی خوردی ما ساده خوردی بخیر باشی دیگه بیادر پدر فامیل کلگیش خانه دمی چهار طرف هست در چارقلای چاردی چارقلای چاردی بیادرت چی کار موتر داره یکیش موتر داره در فامیل دیگه چند نفر کارگر هستی 3 نفر هست خب نمی 3 نفر دست به دست هم داده دیگه دیگه توکل به خدا چیز کار خدمت نیست میگه چاره‌ای شهید میری گفتم نه موتر میگه چاره‌ای شهید میری ما گفتم نه نمیرم حال فکر ما طرف چاره‌ای شهید شد نزدیک موتورسیکل ما را برداشته بود خب صدا کنه یگان دفعه کال موتر نزنیم چطور هستی لالا بخیر است جان جور است چی داری برگر است چپس است بیا اینی طرف بیا این سمبوسه است کلی چیز هست دیگه همه چیز از خدمت در خدمت شما هست خداوند کمت نکنه ما هم دمی خدمت خودت هست امروز گفتیم باش خبر تا بگیریم دیدیم اینجا استاد هستی چپس هست نشده هنوز خوش آمدین با عزت باشی خداوند کمت نکنه امی کارو بارو برگر چطور حالا کلگی کراچی گرفته و در سرک مانده اگر همه گیش از بیکاری است در خانه که باشن دیگه خامخا خلقشان تنگ میشه از بیکاری مجبور میشن یک چیز درآمدم باید پیدا کنن نمیشه دیگه در خانه بیکار بشینه گفته تو حال آدم چی کنه هیچ چیز نمیتونه فقط ما دیگه مجبور هستیم که همون غریبی خودمون بیچارگی رو همیشه نو دکان هستی یا سابقه نو دکانم نیستیم خب یک 6 ماه یک طرف بودیم یک 3-4 ماه سایه هستیم یک 2-3 ماه مشتری است دیگه کراچی سابق داشتیم کراچی سابق است کار برگر هم میکردی کار برگر و اینمی چیزا رو سمبوسه و دیگه چیز گفتی سمبوسه است و جرمندول است برگر است چپس است فلافل هم بود فلافل دیگه نه حالا دیگه قیمتی شده یک اون چیزاش دیگه نمیتونیم روغن یک نفر هستی یک نفر نیستیم یک شاگرده که دیگه هم دارم رفته پشت نان خب برو خب آلتابال چی سودا کردی حالا یک چیز سودا کردیم یک 300 دوسلاف کردیم خب دیگه تا آخر معلوم میشه فایده از یا حال معلوم نمیشه نه دیگه شاو کتر یک سو سر چی میگن چوچر یک سو هم پای سر و چی میگن سابق میگن کتش یک سو کردیم خورده شده دیگه سو هم تو دیگه پیسای لکی خو یادتانه از دیگه یگان چیز مایل کنه بخیر باشی قربانت اما تو گرم نرم باشی خدا گرم نگاه کنی که مقصد هوا یخ است استاد بودی گفتیم باش خبر تو رو بگیریم خوش شدیم از معرفی شدن همراهتان وقت خوش می خدا نگهدار ما هم دیگه آستا آستا نزدیک میشیم به سیلوی مرکز ریاست سیلوی مرکز یا هم سیلوی مرکزی آقا سلام صد خوب است جان جور است بشی صد خوب است بخیر هستی چی گپ است ورا شکر جان جور است بخیر ان شاء الله دوستا رفیقا فامیل الحمدلله فاده خوان زنده باش خیر ببینید خیرتی است الحمدلله چطور که ششتی والا کاروباری چی کنیم بدر کار نیست دیگه کراچی است کار کرسنگی رفتیم هیچ کار گیرمون نمودیم بیکار فهمید آن از ظلمان اینجا دیگه فهمید جبری پاس نمودیم دی رفتیم داخل کرسنگی هیچ کاروبار بخیر نیست والا دیگه فهمید والا بریم سیلو من دم خبیریم چه بریم سیلو چه
باز تو آمدی ششتیجه به خاطر دم راستی دم خواهی بگیریم دیگه، پس میریم در طرف مرکز گلابه و کار باشه. هیچ داخل شهر بخی کار نیست. دکانا که میری فامیلی خودش نفر داره بخیت نمیمانه که داخل دکان شی یا داخل یک گدام شی. مگه خود ما هر در دکان دو سه تا کارچی ماندگی است دیگه، ما را نمیمانه که داخل دکان بریم کار کنیم دیگه. مجبور نیست سرک میریم یکان کار کنیم. آدمون یک جای یک بارک بود از اون آورد این شوارم یک بیسی ماده خلاص بیا همین شکر است چی کنیم. خب توکل ما به خدا. نمیفهم چی بگویم. خب خیر والله خدا رحم کنه بیادر. بشک سابق چی کار میکنی؟ نجار بودیم. نجار؟ هیچ کار نیست. نجار پختکار. نجار به حساب به پلاوچاکار. حالا پلاوچاکار هم دیگه از بین رفت دیگه به حساب. کاروبار پلاوچاکار بخی نیست دیگه به حساب. یعنی سم صحیح نجار بود. دکان داشت؟ به حساب سیار کار میکنم. دکان نداشتیم. سرمایه نداشتیم. در تعمیرات کار میکنم. سیار بودی دیگه. هر کس صدا میکنه بیا دم ماشین واسه دم دکانش کار میکنه، در تعمیرش کار میکنه. دیگه نه هیچ کسی تقریبا 4-5 ماه شده بخی زنگ نمیزنه. دیگه بیکار هستیم. دیگه چاو رفتیم چند با مزدوری پیدا نمیشه. دیگه مجبور هستیم بایم یک درپا 20 پاک هر چیز جاش خرجم با. از بیکاری درپا خوب است. والا راست سخت است به خدا. فامیل دارم خستی. با این 7 نفر هستم ماشاءالله. خودت خانمت؟ 5 تا فلک دارم. 5 تا. چی کنیم مجبور هستیم بدم. امی یک جای ما گفتم که اگر آدم امی اولاد داشتنم باید یک مدیریت بکنه که زیاد اولاد نداشته باشه. خب دلیلایی دارم. اگر آدم زندگی خود را بتونه چلانده هر قدر که اولاد بخواه خداوند بتیش هیچ مشکل نیست. یعنی آرزویش داشته باشه که اولاد داشته باشه. اما وقتی که نتانیم رسیدگی کنیم به نانش، به آبش، به درسش، به تعلیمش، باز اینیج است که ما شما را چی میگن به چالش میکشانه، مشکلات در زندگی ما زیاد میسازه. 5 دانه اولاد تو وقفه‌ای چند سال بعد داشتی او وقت زندگیت خوب بود یا نفهمیده یا چه قسم نمیفهم؟ والا یک مشکل دیگه است که حکومت تناسرات هم هستن دیگه، بیادر ندارم مثلا دیگه. یک 2 طفلک سرطان خونی و مرد. بعد از او دیگه با مو خاطر فامیل در شد معلوم میشه که دیگه باز در مرض نمره خودی چانسی دیگه بس و کنه نمیخواستم. با تو که 2 تا و 3 تا باشه آدم با مو تاثیرش با مو دستش برسه فهمیدی. آدم همین خوب است اما زیاد که کم خوب است که آدم با مو زندگیش با ثروتش با دستش تعلیمش آدم برسه خوب است. چی باید میخواد که 100 دانه باشه با تعلیم و درس نتونی دیگه شانس قسمت دیگه خداوند دیگه مشکل. والا راست میگین. یک چیز دیگر هم باید بگویم که حالا که 5 دانه اولاد داری خداوند بانشان، خداوند اهل صالح جوانشان کنه. خداوند مهربان است، بزرگ است. پشت هر سختی آسانی هم است، سهولت هم میایه بخیر. خداوند بزرگ است. خانه باز کجاست؟ خانه چرخاله چاردیستم. کرایی است؟ چند کرامی؟ خانه کاکام دیگه بیچاره خداش هاش بده فهمید دیگه. تا مایمار تا کران ندی بخاطر که در وضعیت خوب نیست کران رو دارم میتونی بعد مایمار جگه دلت خیلی بینی خانه تا بزرگ خیر ببین. در این شرایط که یک افغانی هم یک هموطنتون بتونین کمک بکنین. اگر یک افغانی نمیتونه حداقل دستش بگیرین یک فرشک زیر پایش آور کنین که بشینه در این شرایط. علمی هم کلان گپ. تشکر. خوب میکنیم بخیر وضعیت خوب شود. یک چیز را میخواستم بپرسان بکنم که جدا از اینکه نجار بودی مکتب خوانده بودی؟ نه بدر مکتب ما دیگه تقریبا 6 مکتب بودیم. پدر ما سفید شد دیگه بخی ضعیف بود. با ما مکتب میلکم رفت مزدوری میکردیم بس. بازم پدر ما بیچاره خودش بیامد که کل مدت حالسان بود مرا گذاشت پس از مزدوری کشی که بدر است بیا که من نجاری شاگرد شدم. ما تو من یوتیوبر نون بدی بس. بازم مقال که باز شاگرد شدم داد وطن وقت وطن لگر بود. بالاخره بزن بکن تا که نجاریت گرفتیم. دیگه حالا کاربار خوب پیش کار بود اون چکا بود طرف میرفتیم پوش نمیگه در جو کار میگم فهمیدی. اما میچایده میتونه دیگه بس. این مشکلات مرضی دیگه بدبختی دیگه خیلی پسمال اومده. خداوند ما را کمک کنه. نامت نگو. نام سید وحید است. سید ولید؟ سید وحید. سید وحید. سید وحید جای تمیج هست همیشه؟ جای من دیگه هر طرف میگردم دیبری بگم پرید داخل مارکت بگم کار میکنم. یک 2 بارک دیگه ما تیر بگی 60 تا کار کنیم خلاص. دیگه ولی میرم بالا دیگه پاس دور میکنم یک کار گیرم. بخیر باشید. خیلی کار کنم شما تماس بعضی دوستا را که
ما باز همراهشان بعض دوستای ما که توانایی داشته باشند به خاطر کمک ما شماره تا بر از وا میتم. صحیح است؟ شماره تا بگو. 0789 789 17 آه 85 33. من میره گرفتم پیش خود. خب باز بخاطر که تماس گرفتم اگر دوستا بودن خداوند خیرشان بده. من خو تواناییش نداشتم مگر نه کمکت میکردم. خداوند رحم کنه. خداوند رحم کنه دیگه. جگرخونم میشم زیاد به خاطر از اینکه چیز دست ما نیست. ما هم خم میکنیم که حال و هوایتان پرسان میکنیم. اگر یک هموطن ما میخواست باز ما برشان آدرس میتم اینجا یا شماره تان میتم. باز دوستای دیگه هم که اینجا بود باز میشه که از اونام چی شود. صحیح است؟ تشکر بدارم. بسیار زیاد تشکر. خیر بس. زنده باشی. خداوند نگهدار.